توی پارت قبلی دیدید که ما این کلبه 20 ساله رو خالیش کردیم، تمیزش کردیم و سقفش رو ضد آب کردیم. و توی این پارت قراره که ما با زمین شروع کنیم، تمیزش کنیم و بریم و یه کلبه جدید ازش بسازیم. Let's go. بچا تا آتیش ما هم اینجا داره میگیره، ما هم بریم شیلنگ آبو بیاریم وصل کنیم به دستامون. و البته من بهتون میگم که این دستگاه کارباشی که ما خریدیم میدونن سری اینجوری هم داره که مخصوص زمینه و اگه خراب نشده باشه با این خیلی راحت میتونیم زمینم تمیز کنیم و دیگه خیلی راحت کارمون. بچا اولش که باز میکنم ازش آب میزنه بیرون ولی بعدش اوکی میشه. فکر کنم به خاطر فشار خیلی زیاده. خب ریدم واسه میگم شیلنگ آب که وصله یهو دوربینو خیس کردم. هولی شیت. آخ من برم دوربینو خوش کنم بیام. گند زدم. خب بچا شیلنگمونو ما الان به اینجا باید وصل بکنیم. الان دستگاه کارواش ما به آب وصله. شیر آبو باز بکنیم و بعد بریم برای تستش. خدا کنه که کار کنه. اوکی بچا شیلنگ آبمون هم وصله. آره هنوز روشنش نکردم آب ازش میزنه بیرون. بچا فکر کنم کار میکنه. خدا رو شکر. حالا بریم برای تست واقعی. اوکی آره بعد کار کنه. ایول. هولی شیت خیلی حال میده. من عاشق این دستگاه شدم. خب بچا آتیش ما هم که گرفت خودتون دارید میبینید و همه چیز داره خوب پیش میره و ما اگه بخوایم دست بزنیم اینا همش آتش آشغاله و اصلا نگاه کنید اینا اصلا با دست کشیدن نمیرن. خب خیلی محکمن. حالا ما دستگاه کارواشمون رو این زمینشویی که بهتون گفتم بدون هیچ مواد روش نصب کردیم و درجهش هم ما از کم میذاریم رو آخرین درجه. خب الان رو آخرین درجه است. من الان اینو اینجا بذارم ببینید خودتون چه باحال همه جا رو قشنگ تمیز میکنه. بچه به این صورت نگاه کنید به این صورت آب ازش میپاشه. خیلی باحاله. میبینید خیلی خفنه. فشارش هم خیلی زیاده. به نظر من عالیه. فکر کنم بهترین چیزی که من خریدم همین بود. یعنی اینجا رو تقریبا تمیز کرد. حالا سواله برای من که این دستگاه کارواش ما با یه دستگاه گریل چیکار میکنه. مثلا من اگه بذارم روش نگاه کنید خودتون. بچه‌ها دیگه فکر کنم کافی باشه و خودتون رزومه کارو ببینید. تمیزش کرد. با این دستگاه خیلی راحت میشه این زمینو و حتی کف کلبمون رو قشنگ تمیز کرد. وقت تلف نکنیم بدون معطلی بریم سراغ کار. البته هم بهتون بگم که من یه دونه مواد مخصوص هم گرفتم که مخصوص سنگ و اینجور چیزاست و دوست دارم که این کف تمیز بشه. و بچه‌ها اینم از قبل کاره. قبل از اینکه ما شروع بکنیم دیگه خودتون تفاوت رو ببینید بعد از اینکه کار ما تمام شد. بچه‌ها این مواد تمیز کننده که ما داریم این باید دقیقاً اینجا تو این مخزن قرار بگیره به این صورت. البته اگه اشتباه نکنم او اشتباه کردم سرش باید در میومد. اوکی بچا اینجا باید قرار بگیره و بعدش ما باید دستگاهمون رو بیاریم رو حالت خیلی کم و اینو بریزیم روی سنگ ببینیم که کار میکنه یا نه. خب بچه‌ها مثل اینکه اینجوریه که ما بعد از اینکه مواد شیمیایی رو به این بالا اضافه کردیم بعدش باید بریم رو حالت کارواش معمولی و با درجه خیلی کم این مواد رو بریزیم روی سنگا و بعد جاهایی که می‌خوایم تمیز بکنیم و فقط اینجوریه که دستگاه کارواش ما اتوماتیک از این مواد شوینده برای تمیز کردن سنگا استفاده می‌کنه. اوکی ما باید بریم رو حالت ضعیف‌ترین حالت که میشه این. آره اوکی بچه الان داره میزنه. الان داره قشنگ همه رو استفاده میکنه. ایول. اوکی بچه الان داره دقیقاً از مواد شوینده ما استفاده میکنه و اگه دقت کنی یه ذره کف هم داره آبش. میبینید خب ما این مواد الان رو زمین باید بریزیم و 5 دقیقه بعدش باید وایسیم تا زمین رو تمیز کنه. یعنی تا جذب زمین بشه و بعد بریم برای تمیزکاری. تمام به همین آسونی. حالا اگه دستگاه کارواشون رو بزنیم رو حالت مکس یعنی رو حالت بسیار قوی الان دیگه اتوماتیک این مواد شوینده رو استفاده نمیکنه و از آب استفاده میکنه که ما بتونیم تمیز کنیم. نگاه کنید به همین آسونی. خیلی دستگاه خفنیه. حالا تا این 5 دقیقه تمام بشه ما یه ذره خودمون رو گرم بکنیم اینجا و حتی بریم یه کافن بریزیم و بعد بریم برای تمیزکاری اصلی ما. و برای تمیزکاری هم خودم آماده بکنم چون که مستقیم میخوام با این دستگاه تمیز کنم که اینجا تمیز بشه. یعنی میخوام جوری اینجا رو تمیز کنم که اصلا بوی گل بده واقعا. عجب آتیشی. بچه‌ها 5 دقیقه ما هم تموم شد. کافمون هم تو دستمونه و بریم برای بازسازی کف خونه. خوبش اینه که بازسازی کف این کلبه ما کار تقریبا فکر کنم 15 دقیقه است. یعنی هیچی کار نداره. خیلی راحت ترین جایش که بازسازی میشه کفشه چون که دستگاه کارواش داریم. لیتس گو. خب بچه‌ها ما اول اصلا از اینجا شروع کنیم و لیتس گو.
بچه این مواد شوینده‌ای که زدیم الان خیلی داره کف میکنه. امیدوارم که به این چمن ممنای این بغل آسیبی نزنه که فکر نکنم، چون مخصوص بیرونه. اوکی بچه‌ها دیگه فکر کنم تمام شد. بریم یه آبی جای این بزنیم و دیگه خودتون تغییرات رو ببینید دیگه. یس واقعا زمین تا آسمون فرق کرد. اوکی لیتس گو برای داخل کلبه چوبی ما. بریم داخل هم اوکی کنیم. بچه‌ها اینم از تمیزکاری داخل. الان کلا کف اینجا رو برس زدیم و تمیزش کردیم و فقط باید یه بار با آب بشوریمش و بعدش دیگه وایسیم تا خشک بشه. متاسفانه و من اطراف این کلبم کامل فوم زدم که اصلا دیگه آب نفوذ و خروج نکنه، ولی خب یه جا رو باز گذاشتم برای اینکه آب بره بیرون. میتونستیم این تمیزکاری رو قبل از زدن فومم انجام بدیم، ولی به مغزم نرسید دیگه. منم مبتدیام، چرا بهونه بیارم. لیتس گو بریم برای تمیزکاری آخر. البته اگه شلنگ دستگاه ما اینجا گیر نکنه بیا بیرون. خب و لیتس گو. هولی شیت بچه ها اینو ببینید، نگاه کنید بیا بیرون. آقا اینو ببینید چقدر این بزرگ، این گوشه برای خودش قایم شده بود. فکر کنم افتاد. خب به بچه‌ها بیایید و پایان کارو بعد از 1 ساعت ببینید، تقریبا 1 ساعت. و بله آقا اینم از کف کلبه ما چقدر تمیز شد. آقا به نظر من شد مثل روز اولش تقریبا. و یه مقدار اینجا آشغال هست که این آشغالا رو نتونستم با دست کارواش بیارم بیرون، ولی خب حالا اینو میذاریم برای بعدم. ولی به نظر من عالی شد، خیلی تمیز شد، خیلی خفن شد. اصلا این موزیکایی که اینجا هستن قشنگ جون گرفتن. اینم از این موزاییک بغل که دوباره یه ذره کثیف شد البته، چون ما از داخل هر چی تو آشغال بود ریختیم روی این دوباره. ولی خب این اصلا مهم نیست، این 4 تا تستی بود، اینا رو میخوام بردارم بعدم چمن بشه. و به نظر من عالیه، خیلی تمیز شد. نظر شما چیه؟ حتما برام بنویسید. و تمام سعیم به این بود که من روی این پریز برق آب نریزم، ولی متاسفانه دیوارام یه ذره کثیف شدن، خیسم شدن. و الان برای اینکه دیوار این کلبه خشک بشه من یه دونه بخاری دارم. دقیقاً اینو بچا از برند دایسونه و اینو میخوام بذارم این داخل. بچا دماشو بذاریم روی 35 درجه که توی چند ساعت اینجا رو بتونه خشک کنه. میذاریم روی 37 درجه حتی. حالا این بخاری ما اینجا قشنگ دور خودش میچرخه و دما رو خشک میکنه و تو این تایم من یکی از درا رو میبندم، اون یکی هم رو هم میذارم که نه اون یکی رو باز میذاریم که بخار آبم بتونه بیاد بیرون. وای بچا جیمز باند ببینید. آقا من به این گربه دارم میگم جیمز باند محل، این همه جا میره. الان کجا میخوای بری؟ میخوای گریلت کنم خداییش؟ بچا این خداییش جیمز باند محله. قشنگ نمیره، از مثلا میپره بالا نرده، بعد مثلا میره تو خونه همسایه غذا میدوزه، یعنی همه کار میکنه، آزاده برای خودش، خوش به حالش. بچا داخل کلبه ما تقریبا تمیز شد و آماده بازسازی سنباده و رنگه که البته بعد از اینکه خشک بشه. حالا بریم بالای سقفو ببینیم. بالای سقف همونجوری که می‌بینید خیلی خیلی کثیفه و من تصمیم گرفتم با این دستگاه کارواشمون بالا سقف کلبه‌مون هم بزنیم تمیز کنیم که دیگه کلبه هم از داخل هم از بیرون تمیز باشه و بعدش بریم سراغ سنباده زدن و چه می‌دونم این کارا رو رنگ‌آمیزیش که فکر کنم اون بیفته دیگه برای فردا. یعنی من 4 روز زمان نیاز دارم برای بازسازی 0 تا 100 همچین کلبه‌ای. البته تصمیمم گرفته بودم که کف اینجا رو مثلا لامیناتی چیزی بزنیم، ولی دیدم نیازی نیست، همون موزاییک اوکیه. به نظر من لامینات اینجا اصلا نیاز نیست چون کفش هم زیاد صاف نیست. لیتس گو بریم برای تمیزکاری سقف اینجا. خب آقا ما آماده ایم، بریم برای بازسازی بالا. دستا کارواشمون هم اوکی رو حالت مکسه. میترسم این نرده ما بزن اینجا رو کج کنه و اینم سفت نیست. یه ذره باید ریسک کنیم. فقط امیدوارم که نرده ما اینجا کج نشه. واقعا که شاید این سقفش کثیفه ولی خب زودی میره به نظر من با دستگاه کارواش. اوکی بریم برای تستش و از همینجا شروع کنیم. اوه نه خیلی زمان بره و بهتره که من از این ور نرم، بلکه مثلا اینجا که هستم اون ور رو بزنم، چون که اگه اینجوری بزنم میره آب میریزه این زیر و زیرش اون خیس میشه. آره بهترین کار همینه. حتی بهترین تایم من وقتی که داره بارون میاد، چون وقتی بارون میاد اینا دیگه خیسن جلبکا، خیلی راحت از بین میرن. اوکی من دیگه اومدم رو سقف، امیدوارم وضعمون نگه داره. لیتس گو. دیگه هیچ راه برگشتی نیست. باشه از این بالا دارم سقف این برم میبینم و چقدر اونجا کثیفه. اوکی ولی خیلی زمان میبره، این خیلی کثیفه و خیلی زمان میبره.
سوال من اینه که آیا این سقف این تحمل وزن منو داره یا نه؟ اگه من تست کنم و تحمل وزن نداشته باشه چی؟ اون وقتی که سرویس میشم. ولی خب بعد اینجوری برم رو سقف، خیلی این کار داره. اوکی بچه‌ها، اینجوری که معلومه خیلی زمان بره، خیلی کار داره، به هیچ عنوان کار راحتی نیست. ولی خب نمیدونم چیکار کنم دیگه، راه دیگه نداره. بریم با این دستگاه تست کنیم ببینیم که این دستگاه چطوره، که فکر کنم بهترم باشه. اوکی، با این فکر کنم بهتره بچه‌ها. اوکی بچه، دهنم داره کم کم سرویس میشه، خیس شدم. بریم اول از همه یه ذره گرم بشیم. یه چیزی رفت تو چشمم اون بالا، نمیدونم چی بود، فکر کنم یه تیکه جلوک چوبی چیزی بود. و بچه این داخلم اینجا شاید گرمه، این داخلم گرمه شبیه سونا شده و داره خشک میشه. با آب تمیز کردن خیلی حال میده، ولی دردسرم زیاد داره. آخ دستامو کلا کثیف شدم. اوکی، یه ایده زد بزنم. ایدم اینه که با یه جارو مثل این به نظرم اوکی باشه. بریم این بالا بکشیم، جلوک‌ها رو پاک کنیم و بعد با آب تمیز کنیم. بارونم داره میاد. عالی شد. اوکی، فکر کنم با این جارو اول ما بزنیم، جلوک‌ها خیلی راحت برن. بچه اگه برن بالا خیلی خطرناکه، چون اینجا یه دونه ستون هست. خب این ستون وسط، ولی این ستون از اینجا نصفه. یعنی من برام بالا امکانش هست این بریزه پایین. فقط اینجا سیون. یس بچه از اینجا تا اینجا تمیز شد و فقط یه ذره دیگه مونده. عالی شد. بریم برای اون قسمت. بریم این قسمت هم تموم کنیم. وای هولی شیت بچه‌ها، شاید این قسمت کثیفه. اول از همه این آتش‌خالا رو بریزیم پایین و اینو این. بعدش بریم برای تمیزکاری. عالی بچه‌ها، کلی جلوک در آوردیم. آی از نفس افتادم، ولی گیواب نمی‌کنیم. یه ذره دیگه فقط مونده. بیشتر یاد چالش انسان خالق طبیعت تو سوئد میافتم. اونجا تو سوئد بچه‌ها جنگلاش کلا پر از جلوک بود و ما در به در دنبال جلوک بودیم که پناهگاهمون رو ضد آب کنیم. عالی، فقط اون یه تیکه مونده با اون لایه رویی. لیتس گو. اول از این پایین شروع کنیم. یا خراشه بجام. اوکی بچه بالاخره تموم شد. هولی شیت. الان فقط باید با دستگاه کارواش بگیریم روشون رو تمیزشون کنیم. بچه‌ها واقعا از نفس افتادم، اصلا دستام میخواد خسته شدن دیگه، اصلا کار نمیکنه. بارون هم گرفت، چی از این بهتر دیگه. خب لیتس گو برای آخرین مرحله، تمیز کردن این بالا. که دیگه این واقعا باید کار آسونی باشه، چون که همه رو دیگه تمیز کردیم. هولی شیت، باورم نمیشه بچه‌ها، نصف سقف ما تونستیم اوکی کنیم تا الان. باورم نمیشه، واقعا باورم نمیشه. اصلا فکرش نمی‌کردم خط سری بشه. سری که نه، توی 1 ساعت 2 ساعت. اولش خیلی ناامید شدم، ولی بعدش گیواب نکردیم و دیگه تمام. این وسط هم نگاه کنید، تمیز دیگه، هیچی نمونده. و یس آقا بالاخره تمام شد. هولی شیت چقدر تمیز شد اینجا، فقط من کثیف شدم، باورم نمیشه. عالی شد. یس بالاخره تمام شد. اولش داشتم شروع میکردم گفتم وای چقدر زیاد اصلا تمام نمیشه، ولی الان که تمام شد اصلا یه حس دیگه دارم. ولی داغونم کرد، اصلا کار آسونی نبود. جلوک‌ها خیلی سفت بودن. خب بچه‌ها کلی زمان گذشت. وای موهای منو قشنگ خیس شدم و از بس بارون اومد که ما حتی مجبور شدیم آتیشو بیاریم این زیر. اینم بنزین این بغله. آخ اینا رو من دور کنم، این اگه آتیش بگیره کارمون تمامه. و یه ذره من آتیشو آوردم اینجا، 4 تا کارتون روش انداختم که گرم بشه، که آتیش بگیره، منم این ذره گرم بشم. و آقا این از کلبه ما و خودتون بیاید پیشرفتو ببینید. خداییش بچه‌ها، خداییش من خیلی رو سقف اینجا زحمت کشیدم. خداییش ببینید چقدر تمیز شد. به نظر من عالیه. خب این از این ورش و اینم از این ورش. بچه‌ها به نظر من خیلی تمیز شد. البته این ورش فکر کنم از اون ور تمیزتر شد، در حالی که اینجا خیلی کثیف‌تر بود. واسه اینه که من از این ور آب گرفتم به سمت اون ور. یعنی من اونجا که بودم به این سمت آب گرفتم. حالا یه ذره هنوز کثیفی روش مونده، ولی خب
خب اینا یه بارون خیلی سری بیاد قشنگ همش شسته میشن و میافتن پایین دیگه، مثل قبلا روی این سقف‌ها نچسبیدن. و الان من می‌خواستم بیرون این کلبه رو سنباده بزنم چون که داخلش خیسه یه ذره، ولی خب بارون خیلی شدیدی گرفته و نمیدونم، فکر نکنم تایم مناسبی برای سنباده زدن باشه و هنوز زمین اینجا کامل خشک نشده. اوکی بچه‌ها بذارید من بدون دمپایی بیام داخل و ببینید هم یه ذره دیوار اینجا خشکه، باد گرم داره میزنه و همین که کامل زمینش هم خشک نشده. بعد صبر بدیم که اینجا خشک بشه و بعدش بریم برای ادامه کار. الان اگه بخوایم کارو انجام بدیم اصلا به نظرم با عقل جور در نمیاد چون که خیسه، بعد ما بخوایم چوب سنباده بزنیم اصلا درست نیست. امیدوارم که امشب دیگه بارون نیاد، فردا بارون نیاد که فردا بتونیم با خیال راحت دیوارا رو سنباده بزنیم و بعدش یه جارو بزنیم و مستقیم بریم برای رنگ‌آمیزی. خب آقا ماهیگیرا یه ضرب المثل خیلی باحال دارن و میگن که وقتی که دریا طوفانیه بیکار نمیشینن بلکه میرن و توراشون رو میدوزن. این خیلی ضرب المثل باحالیه، یعنی این که همیشه از تایمشون استفاده میکنن. و من دیدم که مثلا این چوبی که اینجا میبینید نگاه کنید کاملا در اومده و این ورا میذارم چون اون ورش در بیاد، کاملا در اومده و گفتم که الان بیایم این سمتا رو یه ذره بازسازی کنیم، این چوبو بزنیم داخل، اینا رو مثلا با 2 تا پیچ دوباره سفتشون بکنیم. سقف که اوکی شد و این قسمتو که زدیم، یه قسمت هم یه قسمت هم اینجاست که اینم میبینید بچه‌ها اینم خیلی لخه و یه ذره بیرونم زده بود، با چکش زدم سفتش کردم. مثلا اینجا یه ذره سفت کنیم و اینجوری یه ذره از تایممون استفاده کنیم. لیتس گو، بریم برای اولین پیچ. اوکی عالی، سفت شد. یس خیلی چوبش پوسیده ولی خب اوکیش میکنیم. بچه‌ها چند ساعت گذشت و ما همچنان این بخاریمون رو این داخل گذاشتیم و خدا رو شکر دیوارا تا حدی خشکن. البته اینجا چند تا لکه آب می‌بینم ولی خب لکه‌های قدیمی ان، یعنی دیوار خوشبختانه خشکه ولی میذاریمش تا فردا راحت اینجا رو خشک کنه. و الان با اینکه شب شده و ما نمیتونیم کار کنیم، ولی من گفتم که تایم رو از دست ندیم، تا وقتی که این اتاق داره خشک میشه بیایم ما قفسایی که اینجا می‌خوایم بزنیم و آماده کنیم جاشونو. ما این قفس‌ها رو کلا خریدیم. حالا این قفسه چوری کار میکنه؟ سرجم بچه‌ها طول اینجا 2 متر و 95 سانته که من با 3 تا چوب این قسمت رو میخوام به هم وصل کنم که هر کدوم از این چوبا 1 متر طولشونه. حالا ما باید کم و زیادش رو بهره ببریم و ما بریم جای قفس‌ها رو آماده کنیم که بتونیم 4 تا طبقه اینجا بزنیم و هدف منم دقیقاً 4 تا طبقه است. یه دونه اینجا، یه دونه اینجا، یه دونه اینجا، یه دونه هم اینجا که 4 تا طبقه که کل خرت و پرتامون رو ما بتونیم تو این طبقه‌ها بذاریم و تمام این وسیله‌ها این توی یه جورایی جا بشن. بچه‌ها من خیلی خستمه، ساعت الان تقریباً 5 عصره ولی خب می‌خواستم بنازمش برای فردا این کارو، ولی گفتم نه امروز این کارو انجام بدیم، فردا دیگه واقعا خیلی آسان‌تر میشه ادامه دادن. چون که واقعا من اصلا روزی که شروع کردم اصلا فکرش نمی‌کردم که اینقدر طول بکشه. مثلا من حتی حدس نمی‌زدم که این بالا رو من بخوام ضد آب کنم که متاسفانه همین مراحل انجام دادیم و باعث شد که یه ذره طول بکشه. خب اول از همه ما بعد مجددا دیوار رو متر کنیم چون که من الان میخوام ببرم چوبا رو و باید دقیق متر کرده باشم. خب 2 متر و 86. خب ما الان از این چوبا خریدیم که این چوب الان 2 متر و نیمه، ولی من از اینا 5 تا دونه 3 مترش رو سفارش دادم که الان تو حیاط خونه‌ان و این چوبای 3 متر رو بعد طوری ببرم که طولش بشه 2 متر 85، یعنی حتی 1 سانت کمتر که بتونیم یه ذره جا داشته باشه و کم زیادش کنیم و 4 تا چوب اینجا ما بعد بکاریم که بعدم اون قفسه‌ای که گفتم بتونن بیان روی این چوبه و این چوبه یه جوری حالت تکیه‌گاه رو برای اون قفسه داشته باشه و به نظر من این روش خیلی خوبه و بهتر از اینه که ما بخوایم یه پایه اینجوری بزنیم تو دیوار که خیلی هم زشته. و لیتس گو بریم برای بریدن چوبامون. خب از اونجایی که بیرون دیگه هوا تاریکه و ما حتی تو حیاطمون هم دیگه جا نداریم، زیر آلاچیق کلا پره و دیگه جای دیگه‌ای هم نداریم داریم بخوایم وسط حیاطم بریم که بارونه، واسه همین اومدیم توی خونه و این چوب 3 متری رو ما قراره که اینجا توی آشپزخونه ببریمش. بچه‌ها این واقعا 3 متره. بعد سایزی که ما الان می‌خوایم 2.85، یعنی بچه‌ها ما دقیقاً 15 سانت بعد این چوبو کوتاه‌تر کنیم که میشه اینجا. بچه‌ها من اولین باریه که می‌خوام به صورت دقیق با این دستگاه چیزو ببرم، امیدوارم که فقط گند نزنم. بچه‌ها چه جالب. آقا من ندید پدیده، من اینو نمیدونستم. بچه‌ها این یه حالت آهن اینجا داره که اینا هم میشه تنظیم کرد، اصلا نیازی نبود که ما متر کنیم. مثلا ما اگه اینو بیاریم روی 15، البته من باید سعی کنم اول یاد بگیرم. خب الان فکر کنم رو 15 سانت میبره برامون. حالا اینو میشه راحت اینجا گذاشت و برید. یعنی دیگه حتی نیازی نیست که بخوایم متر کنیم. خب حالا برای بریدنش و یس
تمام شد. اوکی به همین آسونی. فقط یه مشکلی که هست اینه که نگاه کنید، فکر کنم یه نیم سانتی اینورتر بریدم، چون که من اصلا نگاه نکردم دیگه به خطم، بلکه از اینجا نگاه کردم، از این خط کشی که اینجا هست و نیم سانت اونورتر بریدیم، ولی خب اصلا مهم نیست، چون که در کل ما 1 سانت جا گذاشتیم و به نظر من اوکیه. الان این چوب ما دقیقاً 14.5 سایزش، پس این چوب گنده ما میشه 85.5. به نظر من اوکی. بریم امتحان کنیم ببینیم که جا میشه یا نه. خب بچه‌ها بریم برای تست نهایی و یس تازه کلی هم جا داریم. به نظرم اوکیه، پرفکته. می‌بینید؟ یس خیلی حال میده آقا، آدم یکم پیشرفت میکنه، خیلی حال میده. بچه‌ها قشنگ قراره که ما 4 تا از اینا اینجا بذاریم، 1 2 3 4 و روشون قفس‌های ما بیاد. آخر سر من یه چیزی براتون میسازم، حال کنید، عشق کنید. اصلا این کاری که من میکنم و دیدید جیگرتون حال بیاد، بهتون قول میدم. و همه ایده‌شون از خودم اومده. یعنی من یه ایده اومد به ذهنم، گفتم چیکار کنم و گفتم اوکی بهترین کار اینه که کمدمون رو اینجوری بسازیم. یعنی تمام ایده‌شون از خودم بوده. پس بریم برای ساختش و بریم که این چوبا رو اوکی کنیم. 3 تا چوب دیگه بعد ببریم و بعدش بریم سراغ چوبای بغل. لیتس گو. خب آقا اینم از چوبای دیگه‌مون. نجار شدم برای خودم. یعنی از یوتیوبری الان اومدم تو کار نجاری به خدا. اوکی بریم برای چوب بعدی. جان عالی، یس اینم تازه اینجا گیر کرد. این از اولین چوبمون. بریم برای دومی. اینم از دومی و بریم برای سومی. به همین آسونی بچه‌ها ما 4 تا چوبمون هم بریدیم و الان این چوبا آماده این رسمن. خب بچه‌ها ما این 4 تا چوبمون هم آماده کردیم و قفس‌های ما بچه‌ها از بغل هم باید سفت باشن. واسه همین ما چوب برای این بغل هم نیاز داریم. بچه‌ها عرض قفس‌های ما 40 سانته. الان ما باید اینو سانت بکنیم که این ستونه تقریباً 4.5 سانته. تقریباً دقیق 4.5 سانته. اگه این ستون 4.5 سانته و قفس‌های ما 40 سانته، ما میگیم اگه ستون حتی اگه 5 سانت هم باشه یا 6 سانت هم باشه، ما تقریباً 34 سانت چوب نیاز داریم و دقیقاً 8 تا چوب هم نیاز داریم که 4 تا اینجا بتونیم بزنیم پارالل با 4 تا چوب هم اونور، که دیگه کلا این اطراف پر از چوب باشه، آماده باشه که قفسه بیاد روش. یعنی ما 8 تا چوب 36 سانتی و دقیقاً به این ابعاد نیاز داریم. واسه همین من این چوب 2 متری هم دقیقاً از همین سایز گرفتم. یعنی سایزش دقیقاً مثل اینه، فقط این چوبا 3 متر بودن، این 2 متر و نیم یا 2 متر بود. فکر کنم 2 متر بودن اینا. و بریم اینو تیکه تیکش کنیم، 8 تا چوب 36 سانتیش بکنیم. اگرم کم اومد فدا سرتون، یه چوب دیگه هم داریم و بریم این چوبا آماده کنیم. لیتس گو. بچه‌ها یه چیزی که هست اینه که ما اینجا 36 سانت چوب می‌خوایم و دیگه ما از این آیتممون نمیتونیم استفاده کنیم. متاسفانه بعد باش خدافظی کنیم. و الان من دقیقاً اینجا رو با خودکار خط کشیدم، دقیقاً 36 سانته. فقط امیدوارم که درست بتونم ببرم، یعنی دستم نلرزه. و لیتس گو. اوکی نشونه خیلی خوبیه، حتی شایدم بده، چون که فکر کنم ریدم. بگم ریدم. بچه‌ها این چوب ما دقیقاً سایزش شد 35 و سایز 35 همچنان اوکیه، ولی ما دقیقاً به 34 نیاز داریم. یه اشتباهی که من کردم این بود که دقیقاً این جلو یه دونه خط داره و من همیشه فکر می‌کردم باید روی این خطه ببرم، ولی نه، اینجا نوشته 0 و یه خطم روبرو صفره. از اونجایی که زاویه دستگاه ما روی 0 هستش، یعنی 45 درجه یا 30 درجه یا 15 درجه نیست و رو صفره، ما بعد حواسمون به اون خطه باشه و اینو من نمیدونستم و گند زدم. البته فدا سرتون. به اونجاش هم فکر کرده بودم. خداییش خوب تونستم جمعش کنم. اوکی بریم دوباره 34 سانت دیگه در بیاریم که میشه اینجا. اوکی این سری دیگه فکر کنم دقیق بتونم برم. یس این از چوب بعدی ما. همه اینا میشن دیوار قفسه که سایزش دقیقاً 34 سانته. لیتس گو. و تمام. اینم از چوبای مورد نیازمون. بچه‌ها تقریبا 1 ساعته که من اینجا دارم کار میکنم و نتیجه کارو تا الان ببینید. حالشو ببرید خدایی. حالشو ببرید. بچه‌ها نگاه کنید چقدر کار تمیز در اومده و برای تمام این کاری که من الان کردم دلیل دارم براتون. بچه‌ها ما قفسه خریدیم که امروز صبح بهتون نشون دادم. البته بذارید که همین الانم بهتون نشون بدم. بچه‌ها دقیقاً این قفسه‌ای که شما اینجا دارید می‌بینید، ما اینا رو خریدیم. من خیلی با جنسشون حال کردم و این قفسه‌ها قراره که بیان و اینجا قرار بگیرن. می‌بینید دقیقاً قراره که اینجا قرار بگیرن و 4 ردیف هم می‌خوایم بزنیم که البته هنوز کامل تمام نشدیم. این گوشه‌ها هم بعد بریده بشن که فیکس اینجا باشه و اینجا تصمیم گرفتیم که یکی از این قفسه‌ها رو ادامه بدیم، بیاریمش این گوشه و از این گوشه هم ادامهش بدیم که طولش میشه 1.5 متر و اینو من به عنوان میز کار استفاده کنم. دقیقاً یعنی این میزی که اینجا داریم این خیلی داغون شده، اینو میندازیمش دور و میز کار من، یعنی میز کار چه میگم تعمیراتی من میشه دقیقاً اونی که میاد اونجا. الان ما همه ابزار رو داریم، همه امکانات داریم، فقط تا خیلی دیر نشه
شد یه تیکه چوب من باید بخرم برای این قسمت و یه تیکه چوب بعد برای اینجا بخریم که حالا اونو بعدا هم میتونیم انجام بدیم و این روشی که من استفاده کردم خیلی عالیه. یعنی ما اگه در آینده دوباره بخوایم اینجا هم طبقه بزنیم خیلی راحت میتونیم چوب بذاریم اینجا و برای خودمون طبقه بزنیم دیگه. خیلی خفنه. من یعنی خیلی منتظرم که تموم بشه و نتیجه کارو بهتون نشون بدم. البته اینم بهتون میگم که این وسط هم دو تا ستون میخوام بزنم، ستوناشون هم آماده خریدم، فقط بعد ببرمش که دیگه فکر نکنم امروز برسم ستونام بزنیم و فردا چوبی که میخوایم سنباده بزنیم این چوبا میزنیم و اینام رنگ میشن که حتی هم رنگ هم بشن. با اینکه زیاد تو چشم نیستن ولی بازم دوست داشتم کار خیلی تمیز در بیاد. اصلا قفسام قراره که رنگشون کنیم. الان من بعد این میز قدیمی رو در بیارم و بعدش بریم یه تیکه تخته خفن و بزرگ بخریم که به عنوان میز جدید استفاده کنیم. بچه‌ها در آوردن این میزه یه ذره سخته چون که 20 سال قدیمیه ولی این پیچا رو میبینید چقدر بزرگن. همه این پیچا این داخل بودن. یعنی من این 5 تا پیچ از اینجا در آوردم و اصلا معلومم نمیشن ولی میبینید خیلی هم سفتن. خدا رو شکر من قوی ترین دستگاه دریل برقی رو خریدم، اگرم با اون یکی فکر کنم یه ذره سخت میشد اینا رو در بیاریم. ولی خب اینجوری دارم درشون میارم، بعدش دیگه میز رو در بیاریم و آتیشش بزنیم. یس درست شنیدید، این میز مخصوص آتیشه. من هر چی میبینم آتیش میزنم. بچه‌ها چوب قدیمی خشک خیلی خوب میسوزه. اوکی بچه‌ها تا حدودی ما تونستیم این چوبو در بیاریم و آقا مثل اینکه اینا چند تا تیکه چوبو به هم چسبوندن و باهاش میز ساختن. این حرکت به نظرم خلاقانه‌ای بوده ولی خب اصلا نیازی به این کار نبوده. مثلا میتونست تیکه چوب کاملا بگیره. فکر نکنم اختلاف قیمتی زیادی هم داشته. ولی خب عجیبه. چرا چه این کاری رو انجام دادن؟ و از بس این پیچه قدیمیه که نگاه کنید من تا چوب دادم بالا شکست. یعنی بهتون میگم همه چیز اینجا 20 سال قدیمیه دقیقاً به این دلیله که چوب دادم بالا این شکست. هولی شیت. ولی عجب چوب خفن و بزرگه است. مخصوص آتیشن. یعنی خدای آتیشن. خیلی خوب میسوزن بچه‌ها. این واقعا یه صدای تق تق از خودشون در میارن، آدم حال میکنه باشه. اوکی بچه‌ها ما بریم بقیه میز اونم در بیاریم که البته بتونم نیازی به درآورده بزنیم. همش اوپس همشون دیگه در اومده دیگه، چیز خاصی دیگه نیست. و بعدش بریم برای خرید چوب میز جدید. یس باشه اینم از میزمون که ما درش آوردیم و چقدر فضای اینجا باز شد خداییش. اوکی برای امروز به اندازه کافی کار کردیم. الان اگه وقت شد میرم یه چوب میخرم برای اینجا که بتونم میزم فردا به همراه این قفسایی که اینجا میبینید تکمیل کنم و بزنم و هنوز خیلی کار مونده میدونم. اصلا فکرش نمی‌کردم اینقدر طول بکشه ولی خب بازسازی کردن واقعا سخته، مخصوصا جای خیلی قدیمی. شما برید یه چای خفن برای خودتون بریزید، فردا میبینمتون.